رو به بی‌حیثیت کنند. او میاد از اخلاق صحبت میکنه در حالی که خودش مدیر بی اخلاقیه. احمد نژاد فردا با صحنه‌ای روبرو میشه که در زندگیش روبرو نخواهد نشده. ممکنه که فردا صحنه های تظاهرات رو نبینه، چون ممکنه که شیشه های سیاه اتومبیل رویز رویزش بالا بکشه و چیزی رو نبینه، بعد خیابون های ببرندش که تظاهرات ما مردم رو نبینه، اما مسلما خبر این تظاهرات بزرگ که در ورود این نکبت خاری، سمبل خاری و نکبت به آمریکا برپا میشه خواهد شنید و خواهد دید. فردا بزرگترین و عظیمترین و بیسابقه ترین ضد استقبار رو از احمدی نژاد در نیویورک مردم شریف ایران به عمل خواهند آورد، استقبالی که برای همیشه احمدی نژاد و باند مافیاییش و جمهوری اسلامی به خاطر خواهند داشت. اون چیزی که من امشب دیدم در نیویورک تمام نوید همینه میداد، نوید آنچنان تظاهرات باشکوهی رو میده که من و شما هرگز در عمر خودمون در خارج از کشور ندیدیم. و من کوشش میکنم که فردا شب بتونم با کمک کوروش بیضایی عزیزم که امشب خیلی زحمت کشید ولی نتونه چون امکان نبود، در حال فردا شب بتونیم ما با تصاویر روز در واقع این مراسم رو و تظاهرات رو به طور گسترده براتون پخش بکنیم. در اینجا زمینی که میخواستم واقعا یه بار دیگه سپاسگزاری کنم از دوستان عزیزم در نیویورک که این امکانات رو فراهم کردن که من با شما به طور مستقیم صحبت بکنم. میخواستم به کوروش بیضایی عزیزم تسلیت بگم که پدرش در ایران از دست داده و سیاه پوشه، و از طرف خودم و تمام همکارم دوستانم در تلویزیون آپادانا ندا به کوروش عزیز به خاطر درگذشت پدر نازنینش در یک حادثه اتومبیل درگذشت از همینجا تسلیت میگم. خیلی خب، بنابراین من اگر مطلبی فکر میکنید باقی مونده، اگر هست چیزی هست من جا انداختم به من یادآوری کنید. شما ترای کنید، بله یک ترای میکنید برای اینکه ببینیم شما ویدیوها رو تظاهرات امروزی میبینید یا نه. خب ما یعنی بریک بگیریم آگهی ببینیم. پس اجازه فرم اتاق فرمان در بیریا شمال کالیفرنیا، خانم سروخ خانم که ایشون هم موندن در شمال کالیفرنیا نیومدن چون نمیشد دیگه تلویزیون کس و کار کتروش، این که از سرور عزیز که تا این وقتی شب اونجا هستش خواهش بکنم که چند تا پیام بازرگانی برای ما پخش بکنه و ما یه سعی دیگه بکنیم ببینیم میتونیم ویدیوهایی که امروز براتون گرفتیم پخش بکنیم یا نه. ممنون میشم، با ما باشید، جای نرید، با شما هستیم. صحبت کنم هنوز؟ خیلی خب، مثل این که نتونستن که من غافلگیرشون میکنم، یک دفعه صحبت از آیه‌ای ها و این چیزه، بالاخره باید آیه‌ها رو آماده بکنن و ستش کنن که بتونن پخش بکنن، اینی که اشکال نداره. به هر حال امروز خدمتتون عرض بکنم که در به اصطلاح اجتماع فردا، اجتماع عظیم فردا، تمام گروه ها رو من دیدم، تمام گروه ها رو دیدم که نه که بگم همه اومده بودن اونجا، آدم هایی دیدم که از نمایندگی از طرف گروه های مختلف داشتن، آدم هایی که من هیچ وقت فکر میکردم تو نیویورک بیان ببینمشون یا تو 4-5 سال گذشته اصلا اکثرشون من هیچ وقت ندیدم، بلکه اینجا حضور دارن. به همین دلیل من پیشبینی میکنم که تظاهرات فردا یک تظاهرات کوبنده عظیم و فراگیر خواهد بود، اینو من مسلم میدونم. و الان ایرانی ها رو من نگاه کردم میدیدم همه در واقع در هتل های مختلفی در اطراف نیویورک هستن، چون خود نیویورک اصلا شما نمیدونید چه قشقرقیه. ایشون رهبران و سران کشورهای جهان اومدن، خب تمام هتل های درجه یک و تو منهتن اینا به طور طبیعی پره. بیشتر نگاه میکنم میبینم که هموطنان در جاهایی مثل نیوجرسی هتل دارن و اتاق دارن و در اونجا هستن، که در واقع فاصله اونجا تا محل سازمان ملل متحد حدود 20 دقیقه است. البته 20 دقیقه که شد 13-14 مایله، ولی طول میکشه، یه
از نظر رانندگی شاید 45 دقیقه طول میشه که خودشونو به مقر سازمان ملل متحد برسونن. به هر حال در چنین اماکن حضور دارن و چهرهای مختلف و مشخصی رو من میبینم که از نقاط مختلف جهان اومدن و هر کی شما فکر بکنید تو نیویورکه و به همین دلیل فکر میکنم که فردا احمدی نژاد چیزی رو خواهد دید که تا حالا ندید. حالا یه چیز جالب برای شما، یه خبری براتون میدم. احمدی نژاد هر سال که میاد نیویورک سخنرانی میکنه، برای اینا که به هر حال تو ایران دنبال عدس چی بودن، قیم پلو بودند و نمیدونم به هر حال همیشه دنبال این بودن که خورشتی یا برنجی رو به اصطلاح تناول بفرمایند و حج سفره باز باشه پهن باشه اونا هستن. احمد اینجا هر سال میمده اینجا و در یکی از هتل‌های بزرگ نیویورک مهمانی میداده. معمولا 1000 نفرم میرفتن، 1000 نفرم میرفتن. این دفعه از 8000 نفر کارت دعوت فرستادن برای ایرانیان مقیم نیویورک و اطراف، 8000 نفر، فقط 181 نفر به احمد نژاد گفتن که بله ما شام میه امشب، امسال مهمانی شامش هم نمیم بخوان چجوری پرش کنن. خیلی خوب، حالا پیام‌های بازرگانی رو میبینیم و بعد میگردیم.